با سلام، در ادامه مباحث آموزش یادگیری ماشین در خدمتتون هستم. قسمت سوم از فصل اول به نام دنیای یادگیری ماشین رو با هم شروع می‌کنیم. من در این قسمت در مورد زبان برنامه‌نویسی پایتون و کتابخونه‌های معروف این زبان یک مقدار توضیح خواهم داد. برای پیاده‌سازی الگوریتم‌های یادگیری ماشین شما احتیاج به نرم افزار دارید. نرم افزار شامل سیستم عامل میشه، زبان برنامه‌نویسی، بستر نرم افزاری و کتابخونه‌های سطح بالا. سیستم عامل میتونه ویندوز باشه یا لینوکس یا هر سیستم عامل دیگه‌ای. زبان برنامه‌نویسی میتونه پایتون، آر، سی یا هر زبان دیگه‌ای باشه. و برای اجرای کتابخونه‌های سطح بالا ما احتیاج به بستر نرم افزاری یا API داریم. حالا زبان برنامه‌نویسی پایتون یک زبان بسیار محبوب است و رشد سریعی سالهای اخیر داشته و محبوبیتش به شدت اضافه شده. یکی از دلایلش شاید اوپن سورس بودن اون باشه و ما هم ترجیح میدیم که کارهای عملیمون رو با پایتون انجام بدیم. کتابخونه‌های معروفی که وجود داره و پایتون میتونه از اونها استفاده کنه، من چند تاشو اینجا فقط برای آشنایی شما میارم و یه توضیح مختصری میدم. اولین کتابخونه سایکیلرن است. یک کتابخونه بسیار قدرتمند و خیلی محبوب. کتابخونه بعدی در واقع برای رسم شکل خیلی کاربرد داره و شما شاید بشه گفت که حتما احتیاج پیدا خواهید کرد به اون. متپلات لایبرری هست. و کتابخونه بعدی کتابخونه نامپای هست که برای کار با آرایه ها بسیار مفید هست و کار رو برای ما در واقع راحت تر میکنه. تنسورفلو یک بستر نرم افزاری هست، یعنی کتابخونه سطح بالا مثل کراس احتیاج به یک بستر نرم افزاری یا API برای اجراشون دارن. یکی از این بسترهای نرم افزاری که خیلی محبوب هست تنسورفلو هست. و در نهایت کتابخونه پانداس که برای اعمال جبری و ریاضی خیلی مفید هست و بسیار ازش استفاده میشه. خب تو فصل اول ما کاربردهای یادگیری ماشین رو دیدیم، تعریف هوش مصنوعی و یادگیری ماشین رو داشتیم، انواع روش‌های یادگیری ماشین همونطور که گفتیم سوپروایز، آن سوپروایز و reinforcement learning رو براتون توضیح دادم و در نهایت هم معرفی کتابخونه‌های پرکاربرد در پایتون رو براتون گفتم. با ما همراه باشید چرا که تو فصل بعد میخوایم در مورد رگرسیون خطی با هم صحبت کنیم.